دوباره دهانی میده تا چند چی؟ سلام خدمت دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستی حالتون خوب باشه، جیباتون پرپول و سلامت باشید. امروز تاریخ 3 مهر سال 1403 و در حوالی غروب داریم این ویدیو رو برای شما تهیه میکنیم از محله و خیابون دیباجی جنوبی. چند وقت پیش اومدیم به این محله، منتها دیباجی شمالی رو براتون ویدیو گرفتیم که لینکش هم توی کپشن همین ویدیو براتون میذارم که دوستانی که ندیدن برن ببینن. ولی خب از اون ویدیو به بعد کامنت خوردیم که دوستان محبت داشتن و گفتن که دیباجی جنوبی هم برامون ویدیو بگیر، که من هم وظیفه خودم دونستم بیام اینجا و برای شما این ویدیو رو هم تهیه بکنم. توی این خیابون بسیار خوب و با صفا داریم قدم میزنیم با هم دیگه، همینطور که با هم دیگه مسیر رو طی میکنیم و یه پیاده روی خوب داریم، سعی میکنم که کوچه پس کوچه رو براتون ویدیو بگیرم رندوم. و خود خیابون اصلی هم که همیشه داریم درش اون پیاده روی اصلی رو انجام میدیم. محله خوب از محله های گرون قیمت تهران، حالا چه جنوبیش چه شمالیش، قیمتاش هر حال بالاست، منظورم ملکه و حالا امروز یه مقدار بهش میپردازیم. یه خیابونه دو طرف است. ما تو محله اختیاری تهران هستیم در اصل و رفت و آمدم داخلش زیاد داره، خصوصا با خودرو اینجوری هم خلوت نیست. اختیاری خب نام امروزی زمیناییه که بین روستای حسین آباد لویزان و حسین آباد در شمال دروز قرار داره و داشت. این زمین های بین این دوتا منطقه رو بهش میگفتن اختیاریه، که ابتدا به محمود خان قائم مقام تعلق داشت که ایشون 1.5 دونگ از این زمین ها و این ملک رو وقف کرد، ما بقیش هم توسط صاحب اختیار خریداری شد، که این اسم امروزی این منطقه که اختیاری هست همین صاحب اختیار میاد. بعدا اسمش رو به اختیاری تغییر داد و اقدام کرد به آبادانی این منطقه. یکی از آبادانی های اولیه که انجام داد میگن مکتب خونه اینجا را انداخت. یه مدت جزء همون دروس حساب میشود ولی خب بعدا جدا شد، الان مستقل دیگه برای خودش یه محله. اگر بچه اینجا هستید یا بودید حتما برای ما نظرتون راجع به ویدیو کامنت کنید. از محله های خوبه، آب و هواش هم خوب خاصه دیگه، توی منطقه قرار داریم محله شمالی تهران، یه جوریه که بیشتر محبوبیتش به قدر بحث آب و هواشه. اگه بارونی بیاد اول شمال تهران نصیبش میشه، اگر برفی بیاد اول شمال تهران نصیبش میشه و کلن همینا باعث شده که قیمت ملک اینجا بالا باشه. و خب از ابتدا هم قسمت شمالی در زمان قاجار خیلی محبوب بود و رجال سیاسی و رجال قاجار درش زندگی میکنن، همینجوری اومد تا پهلوی و تا به امروز همیشه شمال تهران
محبوب بوده و همین روند هم ادامه خواهد داشت، مگر اینکه دیگه ما زنده نباشیم ببینیم دیگه چی میشه دیگه. یهو شاید همیشه برعکس شده اصلا، شاید اصلا پایتخت تهران رفت همین الان که رئیس جمهور این حرف رو زده بود، گفته بود پایتخت باید عوض بشه. خب من دارم مزاح میکنم، به این سادگی ها نیست.
من تو این کوچه دارم قدم میزنم، یه مقدار میخوایم کوچه پس کوچه هاشو با هم ببینیم. چقدر درخته قشنگه تو این کوچه، نگاش کنید، بزرگ و قطفور. خونه های قدیمی درش دیده میشه، خونه های نوساز دیده میشه و به طور کل خیلی محیط مناسبی برای زندگی این منطقه. و خیلی خودمونی میخوام بگم، خودم خیلی باحال کردم. سلام. این چه ماشینه قدیمی، یارو من برندش رو نمیدونم، میترسم یه چیز بگم اشتباه در بیاد. کادیلاک شبلت چیه نمیدونم، اونایی که اهلشن و ماشین مازم بگم. یه ماشین قدیمی دیگه هم اینجا دیده میشه. خب ادامه بدیم تو این خیابون. هوا بهتر شده، هرچند تو این دو سه روزه خورده گرم شده، ولی خب یواشاش بهتر میشه. فکر کنم هفته آینده کلا گرما، اینجوری که آب و هوا رو داشتم نگاه میکردم هواشناسی، کلا گرما دیگه میره و هوا پاییزی میشه. ولی خودمونیم، زمان خیلی داره زود میگذره. واقعا چشمی برم زدن، سالها و ماها دارن مثل برق و باد از جلومون میرن. انگار نه انگار که همین دیروز بود تازه سال تحویل شده بود، بهار شروع شد، الان رسیدیم به پاییز. و این زمان به سرعت واقعا در حال گذره. بخواییم به سالها هم نگاه بندازیم، خیلی زود گذشت اون دورانی که مسئولیتی نداشتیم توی زندگی. منظورم قبل از 18 سالگی، حالا خیلی از عزیزان شرایط سختی داشتن توی زندگیشون و اینجوری بوده که قبل از 18 سالگی هم مسئولیت داشتن، ولی خب خیلی های دیگه همون شرایطی داشتیم که بچگی کردیم، حالا گذشته. دوران نوجوانی و کودکیمون دوران خوشی بوده و الان که نگاه میکنیم که چقدر سریع گذشت، چقدر زمان به سرعت عبور کرد و یه جورایی زیاد نبود تو برش فرو رفت، ولی خب به هر حال بعضی وقتای سری خاطرات یاد آدم میاد که شاید فکر آدم کمی مشغول بشه یا یه خیابونی آدم قدم میزنه، خاطره یادش میاد از چند سال قبل خودش یا چند ده سال قبل خودش، در تأثیر قرار میگیره. به هر حال بعضی وقتا در زندگی احساس میکنم که بعد از لحظات لذت برد و خیلی وقتا این حس بهم دست میده که خیلی داریم میجنگیم برای این زندگیه و انگار خبریه. درست پول خوبه، ولی خب اون لحظه ای هم که داریم میگذری هیچ وقت تکرار نمیشه. کما اینکه خیلی همون
بدون اینکه بدونیم آخرین باره تو کوچه با دوستامون بازی کردیم و آرگوز اصلا نمیدونستیم که این دیگه آخرین باره و تموم شد و رفت. یا خیلی ها نمیدونستن که بار آخری که دارن پدرشون رو میبینن، بار آخری که دارن با مادرشون صحبت میکنن و اون لحظه نمیدونستن این بار آخره و بعدن وقتی از دستش دادن فهمیدن که اون ساعت اون لحظه آخرین بار بوده و کاش استفاده بیشتری میکردن، کاش ابراز علاقه بیشتری نشون میدادن و حالا پشیمونی هایی که هر کسی به هر حال از خودش داره. الان تو این پارک دارم قدم میزنم، خیلی ها هنوز زیر 12 سالشونه، خیلی ها نشستن این بچه ها رو نگاه میکنن و 60-70 سالشونه، خیلی ها 80 سالشونه. هر برهه از زندگی به هر حال باید از لحظاتمون لذت داریم. چطور زمانی که زیر 18 سالمونه، زیر 14 سالمونه، از لحظه‌مون زندگی لذت میبریم و بی توجهی به خیلی از مسائل. نمیگم از 18 سال به بعد یا در سن 30 سالگی یا در سن 40 سالگی یا در سن 50 سالگی هم باید خیلی شباهت داشته باشیم به زمانی که سن و سالمون خیلی پایینه، ولی میشه مدیریت کرد. بعضی وقتا فقط کافیه به خودمون بیایم. واقعا این یه تکنیکه توی زندگی دوستان، اصلا ربطی به پول نداره. باور کنید من خیلی از کسایی رو میشناسم که در پول غرقن ولی لذت نمیبرن از لحظات زندگیشون، ولی کسی رو میشناسم که یه ماشینی تونسته برای خودش دست و پا کنه، یه کاری داره حالا برای خودش، یه جایی کار میکنه و لازم مالی هم یه داره تلاش میکنه که پولش بیشتر کنه، اما وقتی نگاه بهش میندازی تفریحات مورد علاقهش رو انجام میده و خیلی راحت کوه میره، چند وقت یه بار یه سفری میره و حالا اون کاری که خیلی دوست داره رو انجام میده، تنهایی خودش رو داره با جمعش و با دوستاش رو داره، به هر حال زندگی داره میکنه. من میگم اینو باید یادش بگیریم هممون که تارگت بر خودمون نذاریم، نگیم که بذار من برسم به 1,000,000 دلار بعدن اشغال میکنم، بذار من برسم به 1,000,000,000 تومان بعدن. نه اصلا همچی خبری نیست. شما برسی به 1,000,000 تومان، برسی به 1,000,000 دلار، میگی برسم به 3,000,000 دلار. همیشه انسان جسارت نباشه، ولی هممون این خصلتمونه، حریصیم و هی دنبال رشد و تعالی هستیم به خصوص در مسائل مالی. از بهتره که اون خصوصیت استفاده کردن از پول، استفاده کردن از بدنمون، استفاده کردن از زندگی و اون تایمی که در اختیارمونه
اون تکنیکو بلد باشیم، چون 25 سالگی یک باره، 30 سالگی یک باره، 60 سالگی هم یه باره. بعضی فکر میکنن پیر شدن، نه همچین خبری نیست. 60 سالگی هم برای خودش اولین بارش رو داری تجربهش میکنی، میتونه خیلی منحصر به فرد باشه در نوع خودش. مثلا هیچ ربطی به این نداری که دیگه دیر شده، هیچ وقت دیر نیست. زیاد صحبت کردم، من در خدمت شما مرخص میشم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و اینکه دوستتون دارم. فعلا خدا نگهدار.